دوستا و قامای گل سلام. آیا شما خبر هستین که بچای ریزه در روز تقریبا قریب 400 سوال پرسان منه. بچای که تبال اسکول نرفته، لیکن امی بچا وقت که در اسکول موره مینا کست استی تعدادی سوالش کم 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 یک وقت که کلانو شرنگیز موری مشه تقریبا عددی سوال کدو از نه تقریبا چوب میشه، یعنی در دیگه زبان معاشره کست اینار چوب کرواونه، در اردو کست اینجا لفظ اردوی چوب کرواونه بخشش بعض از اولی هست. خب به هر حال چرا گبر کست ما مگم از خاطر ریزی ما مگم که دو ریزن. خب اولنا ریزن چی کست دوری چیت جی بی تی نه. شما خبر هستین که کلانا امی عددی سوال کدوش که بند شده وقتی که چیت جی بی تی آمد یا مطلب ای آی آمد، ای آی که مطلب از خود چیت بارس داره نه، مطلب چیت داره، یک آپشن چیت داره که توی توسط از توی آواز خو شما خبرن دیگه علی توی گفتگو یا مثلا توی رایتینگ وقتی که تو قد از تکلم منی و قد از تو گپ میزنی یا خو اکسسیبل د فونت است هر تیم که است تو میتونی قچه گپ دی و دیوم که است نان ججمنتال نه تو جج نمونه. بزمزو خاطر ما کیوریس بودم که آیا ما بفهم که آره تیگه مثلا مو که ریزه است سوال زیاد منی اسکول که موری است تعدادی سوال از مو که است کم مشه و امی ترکسته، لیکن فرق مونه مثلا نال اولتا کسته که د اسکول موره تعداد سوالش کمه د خانه که مایه تا هنوز تعداد سوال داره اولتا ریزه بس کتا که موشه بزار دو امو کسته استسته کرته چوب موشه دیگه. باز ما مطلب کیوریس بودم که آره می چت جی پی تی که آمد مثلا ما خالی چت جی پی تی رو نمیگم، مثلا جمینای مثلا دیگه چت ای آی چت است. به هر حال مقصد از ما بود که یار می چیزا که دیوالا پس میشه تعدادی چیزا قسته چی قسم میشه آیا کلانار کسته وی انکاریجمنت کسته سوال کنه بس جواب مثبت وقتی که ما از خودی ای پرسان کردم که یار تو مطلب دیتا است تو چیز میگم و چی تایپ سوالا کسته عموما است پرسان و د بنیادی کدام ایج گروپ است تو چی تایپ سوالا پرسان کدام ایج گروپ کسته زیاد سوال پرسان بس مطابق جمینای که ماش پرسان کردم مگه اونایی که از 30 سال است متا اونایی که 30 سال بیگر تا 49 سال بیگر اینی گروپ که است تمام زیاد که است سوال پرسان و سوالای از نا زیادتر که است درباره تخلیقی ایده است. مثلا اونا گو ایده داره بس اونا که است میخوای ایده که است ریفاین کنه سوال پرسان بزو فالو اپ کوشن یا اونا میخوای پلانینگ کنه پلانینگ که است ریفاین یا مثلا که است کار که اونا منی کار که است هلپ میخوای یا که مثلا که ریلیشنشیپ والا سوالا و غیره که است داره زیادتر مطلب کیوریاسیتی والا انوینشن والا کریٹیویٹی والا سوال انمی ایج گروپ من 80 سال تا 49 سال را که مطلب مو یک مرتکه پخته است. بزمی که مطلب عمر کرش قصد که زیاد میشه سوالا که است از کیوریاسیتی از انوینشن از او چیزا که است پس میشه زیادتر کسی درباره وریفیکیشن میشه درباره وریفاید میشه یک ایده یک خیال یک ذهن از نه است یک ایده است دیگه یک خیال است چرا که او زمان مغزا که است پخته میشه نه مغزا پخته میشه خیالات پخته د قراری که است ذهنا مغزا که است د قراری بدلی نمیشه بس اونا میگه ما می خیال که دارم می ایده که ما دارم امی عقیده که ما دارم باور که ما دارم آیا می صحیح است یا نیست بس خاطر وریفاین یا که بس درباره هلت که است زیادتر پرسانه درباره صحت یا درباره مدیکیشنز درباره لیب اگزام درباره این چیزا که است زیادتر او پرسانه اولتای ریزه که مثلا نوجوان تر است اونا خودش خبر هستن که اونا تول دانوز شخصیت چی که است درو جور میشه اونا که است زیادتر درباره ریلیشنشیپ و درباره کریر و درباره این چیزا که است سوال پرسانه زیادتر منی انوینشنز و کریتیویتی است لیکن مقدارش بسیار کم زیادتر کریتیویتی که است ایج گروپ شی از 30 تا 49 است. خب این اینترستینگ نه مطلب این دموگرافی که تو میخوای تو خبر است که یار یک قوم یا یک مردم اصل اینی ایج گروپ که است بله اینزی ایج گروپ که است استاده مستقبلی یک قوم یا مطلب حال یک قوم و مستقبل یک قوم که است بله اینمزی ایج گروپ استاده چه کنه که نوجوان هم خب مایدم زی ایج گروپی استاده میشه دیگه به هر حال حالی یک قوم زیادتر بله اینمزی ایج گروپ است. بس ما نمیخوایم مطلب خو استاتستیکس خوش مو میتونستم پرسان کنین خو ما چرا میخوایم که است این سوالا رو بیرم قد شما بگم
باز ای کست مو بر طرف دیونه نقطه دیونه ریزن که ما ای پوینت آوردم و است که اگر شما از ما پرسان کنه که یار تو که د امریکا ماده منیم زی مردم اگر تو مرا دو دن اوتر خوبیش مرا بگی مثلا خوبی کلوه مثلا اگر تو دو دن اوتر خوبیش بگی که یار او کست بسیار زیاد امپکتفول بده یعنی زیاد تو رو متاثر کرده یا بله است تو زیاد چیزا بده او کدام است چرا کر کس از او چیزا متاثر میشه که خود چی منی از او کست شورت کامینگ داره نه این دو چیز منی ما استرگل لم قد از دی پوینت ام زو خاطر او کست تاثیر شي اثر شي بلیز مزیات تو گرزگو که اس دیگه کست پرسان کنی که د امریکا ماده شاید اونا کست تو رو مختلف سوال بده مختلف تر جواب بده بخشش باشه دیگه او چیز که است مر امپکت کرد او یک است عادتی سوال کدو کلو پرسان خاص طور پر استوریز تر پرسان به عنوان مثال تو که میخوای گو چیز بخوانی میگه یار تو چیز میخوانی خب من تو میگه نی چیز میگه استوری است تو چیزه مثلا تو مر بگی که او کدام واقعات بود یک سریز واقعات بود که تو انتخاب کردی این فیلد را انتخاب کردی یا کدام سریز واقعات بود که تو ما دی موضوع انتخاب کردی بس خو اگر تو فیلد خو چنج کردی میگه خو مرا واقعات خو بگی مرا استوری خو بگی بس منی استوری که تو گفتی از منی سوال پرسانه باز پرسانه این عادتی که است بسیار خوب چرا که اونا که است یاد میکنه یک بلوک چیزا اما خاطر عادتی سوال کدو انگلیزار که است ما بسیار خوش مای مطلب چای که هر عمر رماوش کدوم مردمایش که است درباره است زیاد سوال پرسانه مردم از مو از سوال پرسان کدو که زیاد گفتور خوش مای گفتو بس چرا که ما امزو کلچر ما دونه چه خود خبر که آدم که منی کلچر تو کټم شي مانم گم بده لیکن مسئله ترسته که مو مردم گوزدور کلو خوش داره مو که است سوال پرسان کدو را خوش نداره یک دیوم عادتی که ما از انگلیزا کلو خوش ما او گوش کدوره مثلا تو آماده از یک ملک دیگه آماده تو ناشنا است نه مثلا او استوریست که چیزکت بس خوب تا غور گوش منه خوب تا غور عمیق گوش نه دیات خمیل بازمو سوال است فالو اپ سوال ما دمنی هانزی ارتو چیز ما کسته استرگل نه یک مو عادت داره که کلو گب دی و گب از خود کسته گب دی دیگه طرف رید نمیلی گب گبوگا و پرسان نمونی درباره یک آدم پرسان نمونی گو کار که کد نمگی یار استوریش چیزه است و دیگه عادتی گوش کدور نداره و امزو خاطرم که است مو منیخ که است نم آدم که کار مو منیخ متم منتشر است مو منیخو آزرگو منیخو بدیل است بخیلی است چیز است یک کلان ریزن چیه نیست که مو گوش نمونی پرسان نمونی اول مو پرسان نمونی دویم که است مو عادتی گوش کدور نداره مو گفتو داره و از دیگه طرف رید چیزایت نمونی بس امزو خاطر مو زیگ دیگه خبر نمشی بس مو که است خالی چیز مگی مگار ما اینی گبر گفت مو که است گوشت نکرد یا ما درو گفتم مورم که است خواست خاطر ازی است که مثلا گوش کدو هم فرق نه مثلا یک گوش کدو اینی است که فرض مثال یک آدم بوگه تو خالی که است چوب بشی نه گوش کدو نیه چرا که اگر یک آدم که گفت تو که چوب ششتی مطلب شست خوب گبزو ختم شد گم یاری شاید اینترست شو نمونه دیگه مطلب مقصد انگلیزا که گب مگه ور کست اینا مگه اکتیو لیسنینگ مثلا کس در تو یک چیزا که مونی مثلا تو یک گو گب دوباره گو که میزنی یا مطلب تو یک استوری قصه که مونی باز از دیل از یک سوال دیگه است تو پرسان خو هیچ چری تر شد باز میشنه گوش نه باز تو مگی باز میگه هیچ چری تر شد باز تو که مگی باز گوش تو مطلب او تور چیکار او تو ورغلاو نه یا مثلا کس تو سوالا پرسان نه تا که تو گوار بگی بازو چیکار فول امو علمی که در امنه مثلا خالی اگر تو یک دفعه یک آدم موگه تو که گوش نیار چه قصد کمو گفت خم خس خبر میشه لیکن اگر تو مزید سوال کردی مزید پرسان کردی تو درباره این موضوع کست فول یک عمیق چیزا کست مشاهده داره یک عمیق کست معلومات پیدا منی خب بس اینی کست بسیار خوب اینی اکتیو لیسنینگ کست بسیار خوب عادت کست در ملی انگلیزی ما به قسمتی چرک موضوع کلچر ماده مو عادتی گفتو کلو داره موی کلو گب میزنی و عادتی سوال کدور نداره و کست عادتی گوش کدور نداره اینی چیزا است که ما مطلب بسیار بهتر شدم مطلب ما وش منم امپروومنت کدوم لیکن ما بسیار تهنوز را باید بلیزی بسیار زیاد کار کنم تهنوز را ایر ما دینوانی دو خامی حساب منم که منی از ما است و در نظر از ما که مثلا کستی یک کلان حسی بخشی معاشره از مو کستی یعنی می عادت دارم زو خاطر مو کسته آزره منی یک دیگه کسته گفتگو نمیتنی و امزو خاطر کسته مو نه گفتگو نمیتنی منی یک دیگه خو فیل میشی و امزو خاطر کسته مو منی یک دیگه وقتی که تو گفتگو نتنستی تو گبای دیگه کسته که گوش نکد بس مو منی از مو تفاهمم کم است
باز امزو خاطر همکاری هم کسته کم است. باز امزو خاطر کسته مون میتنیم کسته گو سوش انستیتیوشنز جور کنی که برای حاضر کسته بیتن مسائلی حاضر را پیدا کنه، حل شر پیدا کنه و او پتانسیلی واقعی که حاضر داره او پتانسیل مو استفاده نمیتنی. کلانترین ریزن چی در نظر از ما صلاحیت ایزی است که مو عددی پرسان کدور نداره، عددی گوش کدور کسته نداره. خب ما نمیخوایم تایپ شمور کسته کلو ضایع کنم، لیکن ما میخوایم قد شما چند مثال کسته صرف بدم بزن ویدیو رو بند کنم. خب یک مثالش کسته ما یک عطر یهودی کسته گوش میکردم. عطر یهودی اون گفت مو که ریزه بودی منی سکول که مو بودی مردمایی که در منی سکول بودی اونا کست از یهودی خوش نمیامد. خب متى بیسایه گرد برچ خوش خبری نه عقیدتی کست عقیدتی منی خو کست بسیار اختلافات سیریس والا کست در بازون گفت اگر ما یاره گو گب که ما میزدم ما خبر بودم که گبی که ما میزدم کست کانسیکونس داره او کست بازم زو خاطر میگم ما میشیشتم کست زیادتر گوش میکردم چرکی گبز ما کانسیکونس داشت باز ما میشتم کست دیگه گو بوگا باز ما کست گوش میکردم امزو خاطر گفت او عدد لیسنینگ منی از ما شیشت لیکن ازو کدم خوب عدد اکتیو لیسنینگ نه مثلا گو کس که گو گب میزد باز ما خو یار ستوری ازی بیهایند ازی چیز است باز اون مردم دیگه هم بس دیگه هم بس دیگه هم نه صرف کسته رشته کسته اعتماد والا ترست والا برایش جرم شد، نه صرف کسته از بلیزو که مطلب کانسیکونسیز بد کانسیکونسیز بلیزو کسته پاس میشد میگفت از بلی ما پاس میکرد بلکه میگفت ما درباره مردمای گرد برد خود درباره ماحول ما فول عمیق نالج عمیق انفورمیشن کسته ما حاصل میکردم که عموم مردمایی که دمنیم زو علاقه میشید واقعا زیادتر خبر نبود و این چیز رو من محسوس کردم. ما مطلب گفتم که ما عدد سوال کدور ندارم لیکن ما سوال مونم در حال که ما سوال مون صرف عدد سوال کدوم نسبتا بهتر است. او سوال که ما باید کنم قز نمیتونم لیکن بعدم سوال مونم امزو خاطر ما یک گلو وقتا برای که علاقه قد مردمای چیزای لوکال گمزم یک گلو چیزار تو میار نه خبر نیست یک گلو چیزار ما فول عمیق‌تر خبر ما که میگم ها نه میتونم است ما گوهانی خو منیم زی علاقه شما خو منش پیداشتن کټشتن بهرحال ما خالی شما رو تقدی سوال کدور کستم میگم نه بزمین تر شما مثال دیگر که ما شما رو بدم مثلا شما خبر هستین که او آدمی که در عنوان پروفیشن در عنوان یک پیشه که است ورک شما پیشاور میگین که اونا عددی گوش کدور داره عددی سوال کدور داره اونا جرنالیست هستن دیگه شما خودشم خبر هستین اونایی که جرنالیست است چرا که اونا روزگارش یک است دمزی وابسته است خب باید اونا بسیار زیاد بهتر اکتیو لیسنر باشه نه خوب شارپ سوالا کنه و خوب بیشتر سوالا رو کست گوش کنه لیکن امون آرم نکستم که جرنالیستان که انترویو که میگیرم اونا انترویو خور که آدیو ریکاردینگ که مونه باز از وقتی که مور منی استودیو آدیو ریکاردینگ انترویو رو که مگم گوش منی مگه هر دفعه که مو آدیو ریکاردینگ که مو گوش منی ریکاردینگ باز مو کسته اما آدم را که تو از دو انترویو گرفته مگر دفعه که مو گبا زور گوش منی اما مو تو که مو نو گبا میشنوی نو باز مطلب چی است که ما دنوان مثال خالی میدم ما نیم دیگه ما جرنالیست نیستم دنوان مثال فرض کو که اگر ما جرنالیست هستم ما خیال میکردم ما بسیار زیاد پروفشنال هستم در سوال پرسان کردم ما ترین شدم برای این چیز و ما بسیار پروفشنال هستم در گوش کردم لیکن باوجود امروز که ما فول دغور خوب سوالانم فالو اپ کوئسچنز منم ما کسته گوشم منم لیکن وقتی که ما ریکارد منم وقتی که ما ریکاردینگ رو که ما دوباره گوشم تو ما یک بلوک چیزا میس کردم پس این است که اگر شما اندازه دن که اگر گو آدمی که پروفشنال آدم است و هم اگر سوال پرسان از منی باوجود مطلب گوش منه باوجود از او کسته یک بلوک چیزا کسته میتونه میس کنه دیگه شما اندازه دین که مطلب مو هم آدما چقدر کلو یک بلوک گوار کسته مو گوش نمونی مطلب مو ایتا معلوم میشه که مو گوش منی لیکن مو واقعیت است که مو توجه نمیده مو کسته قد توجه گوش نمونی و مو کسته سوالار کسته صحیح کسته پرسان نمونی یک مو چیز است که باید در نظر من بسیار خوب فرهنگ که مطلب توی در عنوان اندیویدوال ولی بیشتر کار کنی در عنوان معاشره کسته مو در عنوان یک کلچر کسته بریشی بیری یک چیزی دیگه بخشش باشه ویدیو کم دراز میشه دیگه یک عادت دیگه که مثلا بعض انگلیزا کسته دارم مثلا نارتور یادم میده فر مثال تو دمنی فیلی هیلت استه یا مطلب منی بیزنس استه استن میگه یار یک کامیاب بیزنس منا کسته این می عادت چسته کامیاب سیلز منا کسته میگه این می عادت چسته که فر مثال یا گو سرویس کی میده یا گو چیز کی سودا مونه یا فر مثال تو هیلت استه تو کی مطلب گو دوباره سیمپتومز یا دوباره پرسانی که تو چطور استه علامات مروگی باز از بعد آخری شرکت تو ریپیت منه
میگه خو ما کسته اینی گبار شنیدم، ما در نظر از ما آمد که تو اینی گبار گفتی، متا مر سمریش مونه یک مختصر امزوره خلاصه امزور کسته دفعه دوباره کسته ریپیت نه. میگه ما اینی چیزار شنیدم، آیا امینا تمامی صحیح است؟ آیا ما گو چیز خو میس خو نکردم؟ بازو چیکار میشه و آدم دیگه تراست کسته بیل میشه، اون فهم خو یار اینی آدم کسته مر د غور کسته درو گوش منه. خب امی آدم کسته واقعا کسته گوش منه، می توجه میده بلی که باعث من. باز امزو خاطر اگر تو نه صرف ترست بیل میشه، اگر گو چیز میس کده دم کسته تو خبر میشه که یار اینی گبر تو نشنید، یعنی گبر رو گفتت لیکن تو شاید توجهی تو نشد از پیش تو میس کده. باز امزو خاطر کسته بسیار خوب چیزا میشه. باز مو آدمایی که میگه منی سیلز خو این میکارار منه نه، فر مثال یک سرویس کی دت ایتنا شکار مثلا سرویس ختم دیل کارت شد بس خار ختم، میگه از بعد فالو اپ ایمیل پرسان خو مبرش مو اینی کار تو از مو خاصه دی مو اینی کار کدی، मतलब फिलहाल देंजी स्टैंडिंग असता आय तू राजी असते या गो चीज दिगे के जरूरत नहीं, मतलब पूरा प्रोसेस रखते फब्रेश रिपीट करा मुगा बस मर्दवाम गा खो यार يعني आदम कस्ते काबिल भरोसा आदम असते يعني तो کار از دل کستمونه. باز امزو خاطر نه کسته ریگولر کستمرش کسته جور میشه. خب دوستا کستمر تایم شمور کسته زای نمونم. مقصدی از این ویدیویی بود که مطلب ما یک دوزاف دارم که مطلب ما بلیزو کار کنم در نظر از ما صرف کسته ده حدی از منی است. این منی معاشری از مو تقریبا واید سپرید است، یک کلان مسئله است و امزو خاطر هی مو کسته نمیتونی قدیدی خود در تفهیم و تفاهم برسی و امزو خاطر مو فیل میشه که مو institutions کسته جور کنی، مو خاطر فیل میشه که مو طرف حل مسائل کسته بورین. لازمی است شما شاید قد گواهی ما اگری نکنین. اگر شما قد گواهی ما اگری نمونین ما میخوایم که گواهی شما رو بشنوم، شما در من کامنت سیکشن لکایه کن و کامنتار کسته میخوانم. شما اگر گو سوال دارین گواهی دیه خوب دارین منی کامنت سیکشن لکایه کن. ما کسته خوشحال میشم روز تیم تو منین روز شم خوش شافتم تو منین شافتم خوش جان تشکر.